سلام مریا. سلام بچه‌ها. سلام آرمین جان، مخلص. سلام. خیلی خوش اومدی مریا جان. مرسی بچه‌ها. والا من چون در یه اتاق دیگه 10 دقیقه بودم، الانم شاگرد من اینجا نشسته، من ازش گفتم آقا 10 دقیقه دیگه من میرم یه اتاق بچه‌ها بس من زدم یه حرفی میزنم و میام. من خیلی سریع میتونم بگم، ولی بشه. از حرف شما من اینو میفهمم که گویا دارید من رو به یک نوعی از عدم صداقت متهم میکنید که وریا یه چیزایی رو میدونست ولی مماشات میکرد. وریا مثلا یک جاهایی برای یک کسی احتمالاً مثلا اکسکیوز می آورد در حالی که موجه نبود، خودش هم میدونست داره با حقیقت مماشات میکنه. الان که دیگه گندش در اومده داره این کار میکنه. این به نظر من اگر من رو اینطوری قضاوت میکنید خیلی قضاوتتون بی‌انصافانه است، چون من همچین کاری نکردم و نمیکنم. اون دفاعی که من کردم چیزتون همینه دیگه، یعنی اون نیتی که پشتش دارید اینه که میگه آقا وریا اگه تو قبلا این حرفا رو می‌زدی، الان دوستمون گفت وریا سال 2019 اینا نوشته بعد ارتباط گرفته. خیر، من ارتباطم با آقای سروش و چه میدونم حسین دباغ اینا از سال 2008-9-10 اینا بود که ما با هم کلاس فلسفه داشتیم، من و حسین دباغ، اینا خیلی خیلی قدیمه. اتفاقا همون موقعی که من نقد رو نوشتم ارتباطم هم خیلی نزدیک بوده با عنوان کسی که دکتر سروش رو میشناختم، سلام علیک داشتیم، به هر حال احترامی داشتم، فرقی نمیکرد. من نقد اون موقع هم نوشتم، برای من فرقی نمیکنه. یعنی اون چیزی که اون موقع نوشتم الان چاپ کردم، اون موقعش هم تو فیسبوک گذاشته بودم، چاپ هم شده، یعنی چیزی نیست که من یه توضیح کوتاهی فقط تندی بدم بعد شما بگید. ببین اگر من دفاعی کردم که هنوز هم میکنم، از این بوده که آقا یک آدمی شما نمیتوانید به خاطر اینکه یک رفتارهای غلطی در پروندهش داشته، به خاطر اینکه باورهاش از نظر ما ممکنه غلط باشه، یک جاهایی یک جای نموجه باشه، یک آدمی رو به لجن کشیدن غلطه. و در این حال این رو بدانیم آقا یک کسی مثل دکتر سروش آدمی است که تقریبا آدم نابغه است، با اون حافظه‌ای که داره، اون نبوغی که داره، کارهایی که در فلسفه دین کرده، تأثیری که بر نسل بعد از خود و نسل‌های پس از خود گذاشته، اینا که انکار پذیر نیستش که. خب و یک نکته دیگه، من آقای سروش رو یک آدم پلید و یک آدم که میخواهد حقیقت رو به زور دروغ بگه و مردم رو گمراه کنه نمیدانم، ولی باور دارم که این مدت هم گفتم که آقای دکتر سروش متعلق به جهان خود نیست، متعلق به این جهان جدید نیست، ارزش‌هاش با ارزش‌های نسل جوان فرق میکنه. برای همین حرفایی میزنه که اصلا قابل فهم نیست، قابل پذیرش، احساس میکنی از یک دریچه دیگری به جهان. من دارم اینطور میبینم داستان رو، لزوما این آدم رو متهم به ناصادقی نکنم. میگم رائف فیتور ناصادقه، من میگم چه میدونم آقای حسن عباسی ناصادقه، آقای نمیدونم خیلی از این علامه گنده ها چه میدونم از این آیت الله ها، من اینا رو رسما میگم ناصادقن، ولی بعضیشون هم صادقن. این دو تا با هم فرق میکنه. من هنوز به عدم صداقت متهم نکردم یه کسی رو، یعنی هنوز اون جایی که دفاع کردم ازش دفاعم سر جاشه. میگم آقا به لجن کشیدن یه آدم غلطه، خوبیاش رو ببینید بدیاش هم ببینید. نمیشه که یک آدمی رو که تو نواندیشی دینی اینقدر تاثیرگذار بوده شما همش میگی تمام نواندیشی دینی چالاتانیزم. خب این نظر غلطه، من میشناسم خیلی، یعنی میگم آدمهای صادقی هستند. آقای مشتبه چبتری آدم ریاکار نیست، یه آدمی که واقعا ملکیان آدم ریاکار نیست، نمیدونم آقای نراقی آدم ریاکار نیست، اینا آدمایی که میاندیشن فرق میکنن با این سری آدم پوپولیست فرق میکنن که فقط فوش میدن. خب اینو گفتم که بگم اگر دفاعی کردم اون دفاع سر جاشه، اما در باب آنچه که آقای سروش میگه قابل دفاع نیست که دفاع نمیکنم. من از چیزی که قابل دفاع نیست که دفاع نمیکنم. من پارسال ایشون یه صحبتی کرد در مورد پیامبر اسلام، حرفاش حرفای درستی بود در این باب که آقا پیامبر اسلام آدم خشنی بوده، پیامبر اسلام آدم جنگ طلبی بوده، اصلا اسلام ایشون جنرال جنگی بوده، اینا رو گفتن. خب من اتفاقا من اونجا چند جلسه ایراد جدی گرفتم، مثلا ناراحت شدم، گفتم آقا یعنی چی؟ شما از چی دارید پس دفاع میکنید؟ این یعنی دیگه آدم این دیگه اشکاله. شما دارید از یک نظامی دفاع میکنید که میگید پیامبر جنرال جنگ، پس دیگه چه دفاعی دارد؟ پس یه اشکاله. شما شاید باور تغییر کرده، اصلش رو ما نمیگی. خب این یک. یا وقتی ایشون در مورد سواد خمینی صحبت کرد، من این متن نوشتم، الانم دوباره چاپش کردم، چیزایی بهش اضافه کردم. وقتی در مورد گلشیفته 700، اینا دیگه حرفایی نیست که بشه مماشات باش کرد. من با حقیقت مماشات نمیکنم. اگر جایی از ایشون یا از نواندیشان دین دفاع کردم، نه برای اینکه باشون هم نظرم، برای اینکه از مخالف خود تا جایی که مخالف منه و داره حرفشو میزنه دفاع میکنم. من باور به این دارم که باید مخالف رو ازش بهش حمایتش کرد که حرفش رو بزنه، که تو این داستان گفتن من و مخالفم یک سنتزی ایجاد بشه و یک تز جدید از توش بیاد بیرون. خب برای همین وگرنه دلیلی من نیست که باشون موافقم. که الان شما یه گونه میگی که آقا وریا از اون اولش هم یه چیزایی رو میدونسته مماشات کرده، الان که دیگه خیلی خراب شده، نخیر
من چیزایی که گفتم همون موقعش هم بهش معتقدم، الانش هم اگر از اون حمله ها و به لجن کشیدن ها باشه جلوش وای میسم، میگم آقا به لجن نکشید، ولی این آدم اینجا یاد داره. همکمان که گفتم هنوزم میگم، من از اولش هم که با دکتر سروش در سر در اکثر چیزها در باب اخلاق ما با یه وام جلسه خصوصی بعد از سخنرانیشون بحث کردیم، گفتم آقا اصلا این اخلاقی که شما میگید یعنی چی؟ من نمیفهمم. آقا ما جهانمون با هم فرق میکنه. گفتم اخلاق نتیجه گرا اشکالش چیه؟ اصلا من نمیفهمم اخلاق نتیجه گرای شما رو، من دنبال فضیلت ها هستم. شما با هم فرق میکنه نظام اخلاقی مون، ولی به این معنا نیست که چون نظام اخلاقی مون فرق میکنه من اون آدمو به لجنش بکشم، ولی نقد درست تند تیز هم میکنم تا وقتی محترمانه باشه. آن چیزی هم که آخر متنم آوردم هنوز بهش باور دارم، ایشون آدمی است که کار کرده، کار ارزش داره، ایشون آدمی که پرکاره. آقا نمیشه فراموش کرد که آقا یک آخوند معمولی با شیخ مفید فرق میکنه. شیخ مفید علامه بوده، آدم مهمی بوده، نمیشه اینا رو انکار کرد. فارابی آدم مهمی بوده، ابن سینا آدم مهمی بوده، ملا صدر اینا آدمای مهم بودن، منتها نظام فکریشون با ما فرق میکنه. آکویناس مهمه، من تا آخر عمرم با آکویناس بخونم ممکن همشو نفهمم، ولی مهم است. مهم بودنشون یک چیزه و احترام به اهمیت کارشون گذاشتن یک چیزه، مخالفت کردن باهاشون چیز دیگه است. کل حرف من اینه. حالا اگه نکته ای هست بچه‌ها بگید، من سریع ولی باید برم. من چند تا نکته بگم. ببین، یه نفر میتونه خیلی مهم باشه، خیلی تاثیرگذارم باشه، ولی میتونه تاثیرش به شدت منفی باشه. ما که بیام از یه شخصی، ما که اهمیت ایشون رو انکار نکردیم، اتفاقا یه دلیلی که ایشون رو به شدت نقد میکنیم به خاطر اینکه ایشون بسیار مهم بودن، بسیار تاثیرگذار بودن، ما میگیم تاثیر ایشون به شدت منفی بوده. پس تاثیرگذاری یک شخص لزوما به معنی این که ما باید از ایشون دفاع بکنیم نیست. یکی دیگه اینه که بله، ما من حداقل اینجا، من با اینجا بقیه کسایی که روی استیج هستن اختلاف نظر زیاد دارم. خب حالا من آقای دکتر سروش رو به دروغگویی چیز نکردم، متهم نکردم، من ایشون رو خیلی هم میتونن صادق باشن، ولی یه کسی اگه بیا صادقانه، به شدت صادقانه مزخرف بگه و این مزخرفات خودش رو واقعا بهش باور داشته باشه، من ممکنه نیام ایشون رو نقد بکنم که داره دروغ میگه و صادقانه صحبت نمیکنه، ولی حداقل به مزخرف گوییش که میتونم بیام نقد بکنم. حالا شما میان میگی که ایشون صادقه، ایشون دروغ نمیگه، خب باشه، خسته نباشن، دستش درد نکنه که دروغ نمیگه، ولی حداقل بدون دروغ داره مزخرف میگه، من نباید بیام مزخرفاتش رو نقد بکنم. باید بگید منم همین کاری کردم. حتما باید بگید منم. آره، ولی این مدت که من بحث کردم با نواندیشان دینی به این معنی بوده که باشون مخالف موافقم، نه خیر باشون مخالفم، ولی محترمانه باشون بحث کردم. گفتم آقا باورتون غلطه، ناموجه. سر تجربه دینی من سه تا مناظره دارم با جناب سروش در باغ، برید بشنوید. من کاملا دارم میگم ما همه آنچه که میگین ناموجه، ولی محترمانه صحبت میکنیم. احترام گذاشتن به طرف مقابل به این معنی نیست که باش موافقم، که خیلی از من اکثر باورهای نواندیش من در مورد دموکراسی ممکنه باشون خیلی جا موافق باشم، در مورد تکثرگرایی موافق باشم، اما در باب باور دینی و باور به خدا و تجربه دینی و درست بودن وحی و ایمان و اینها که من 180 درجه باشون مخالفم. اما فرقی نمیکنه، اونها دارن یک همونطور که اونها از فیلسوفان ایتیس خیلی وقتا یاد میگیرن، این طرفی ها هم از اونها یاد میگیرن دیگه. اینو که نمیشه انکار کرد، من یه عالمه از اون چه کس فلسفه دین یاد گرفتم از فیلسوفان بزرگ مسیحی بوده، اینکه اینا چیز داشتن، حرف داشتن، اصلا اینا که عمیق کردن داستانو. اگر اینا نمیگفتن که انقدر این بحثا عمیق نمیشد، بحثای ساده ای بود، دو تا قرآن بود و ما دو تا نقد میکردیم و تمام. اونا نشستن انقدر عمیقش کردن که ما مجبوریم با اونا هی بریم عمیق‌تر، هی بریم پایین‌تر که بتونیم جوابشون بدیم. پس یه حرفایی دارن، ما باید بخونیم و جواب بدیم. کل بحث من اینه، در باب آنچه که دکتر سروش در مورد گلشیفته گفتن، در مورد این نشست گفتن، در مورد خمینی گفتن، اینا همه حرفایی که هیچ کدومش دفاع نداشت. گفتن آقا این جمع ادعای رهبری میکردن، نه من غلط هستم، نگفتن رهبری دارم، میگن آقا ما میخواهیم یک جبهه‌ای بشویم به سمت گذار و سمت دموکراسی، حرف از رهبری نزدن. این که گلشیفته برهنه شده حرف به شدت بی جایی بود، اصلا غلط بود. این که مسیح علی نژاد با تمام عدم شفافیتش و با تمام همه کاراش پوپولیسم شو، اینا اصلا اونا چه کار ندارن. گفته آقا موسوی باید مجازات بشه، خب باید بشه، مگه شوخی داریم؟ با حقیقت شوخی نداریم که. مجازات نه، محاکمه. محاکمه باید بشه، بله محاکمه باید بشه، اینا که شوخی نداره. این که دکتر سروش میگه آقا یارو تقوا داشت چون نماز شب خونده بود، شما که هیچ نایی از نگاه منفی دکتر سروش میاد به این که زن انسان جدید این جهان که ممکنه به راحتی هم برهنه بشه، بعد از نظر دکتر سروش یک موجود بی اخلاق است. حالا ممکنه به زبان نیاد، ولی من میدونم که ایشون اینطور فکر میکنه. میگه آقا اینها یه سری آدم
در حقیقت به گونه ای آدم‌های بی‌بندوبار اینا رو میدونه. مثلا کسی که تو هالیووده از این منظر نگاه شما اینا رو اصلا نمیپسندم، اصلا هیچ وقت دفاع کردم از این من از این بخش رونالد شیردینی نه دفاع میکنم، به نظر من بسیار عقب افتاده است، ببخشید. ولی این آره وریا جان وریا جان اون قسمتایی که نقد میکنی از دکتر سروش رو خب ما باید هم نظریم و از نقدات هم دفاع میکنیم. من نمیگم که شما من حداقل اینجا نگفتم که شما ایشونو نقد نمیکنید. ما نقداتم عاشق نقداتم هستیم، دوستم داریم و باهاتم هم نظریم. ولی اون دفاعهایی رو که کردی ما اونا رو داریم گیر میدیم اینجا. ما داریم میریم اونجاهایی رو که داریم میای دفاع کردی، ما اون دفاعهایی کردی رو اونجا رو بهش نقد داریم که اون دفاعات مواجه نیست. دقیقاً چی بوده؟ من دفاع از چی کردم؟ مثلا از چه چیزی دقیقاً دفاع؟ من فقط از احترام گذاشتن به هم دفاع کردم. هیچ چیز بیش از این نبوده. گفتم آقا به مخالفم احترام بذاری. ایشون در نماندیشی دینی یه عالمه حرف داره. حرفای عمیقی هم زده، بعد خونده بشه این حرفا و بعد نقد بشه. کل حرف من این بوده. من بیشتر از این که من دفاع از احترام گذاشتن به مخالف می‌کنم. مخالفی که شایسته احترام است. آقای رائفی پور شایسته اون احترام هم نیست. چون شالاتان به تمام معنی است. خیلی از این کسانی که در کلاپاس دروغ میگن، تهمت میزنن، کار نمیدونم سایبری میکنن، اینا شایسته اون احترام هم نیستن، فقط باید ایگنور بشن تمام. ولی کل حرف من اینه، من دفاع نمیدونم از کدوم بخش از اندیشه دکتر سروش من دفاع کردم. من فقط از نه شما فقط از شخص احترام به شخص که اگه بود که بله من مشکلی ندارم. خب شما جدا از احترام به شخص برای یک سری از چرندیات ایشون هم ارزش قائلید. یه سری حرفا هست که بله عمیقه، پیچیده است. من نمیدونم شما وهابیارم برین تفکراتشون رو بخونید، سلافیارم برین تفکراتشون رو بخونید، داعش هم برین تفکراتشون رو بخونید، شما اینا به شدت عمیقه. این قسمتی از که گفتی چرندیات، حالا من کلمه چرندیات به کار نمیبرم، چون برای یه کسی که حالا چرا در مورد آنچه که در مورد گلشیفته گفتن، آره من میفهمم این کلمه چرندیات به کار میره، چون واقعا حرف من میگم عمیق بودن، من میگم عمیق بودن و پیچیده بودن. چرندیاتی که من دفاع کرده ام اینو مثلا یه مثالشو بزن، بگو آقا فلان حرف دکتر سروش چرند بود و تو دفاع کردی. بگو مثلا توی همین بحثایی که ما خودمون با هم داشتیم، خب این که مثلا آقای دکتر سروش میان شما ارزش قائل میشدین برای اینکه داشتم میومدم میگفتم وحی الهی و اینا رویا هست، شما از پیچیدگی این حرفا لذت میبردید و میومدین داشتین بولدش میکردین و تازه برای یک کاربورد های هم برای این نوع صحبت ها به ما داشتین سعی میکردین قانع بکنین ما رو تو بحث های قبلیمون که این نوع اندیشی دینی که دین رو به دین یه شکل دیگه نگاه میکنه و سعی میکنه یه ارزش های دیگه ازش در بیاره، ولی با اینکه شما انقدر از حقیقت هم دفاع میکنی، پایه تمام اینها ریشش توی دروغه. توش شما به عنوان یه کسی که اصلا ایمان رو قبول نداری وریا جان، به عنوان کسی که وحی رو قبول نداری، به کسی که به عنوان کسی که خدا رو قبول نداری، وقتی که با توی همین خاک تو با همین ریشه یک کسی میاد یک میوه های دیگه ازش در میاره و چون اون محصولش داره میشه به شبیه تر میشه به چیزهایی که ما دوست داریم، مثلا به سکولاریزم داره نزدیک تر میشه یا به انعطاف پذیری داره نزدیک تر میشه یا اینکه به قبول کردن همجنسگرایی ها بیشتر نزدیک تر میشه، تو این چون از لحاظ اخلاقی داره این نتیجهاش به ما نزدیک تر میشه، برای این نوع اندیشه دینی، برای این طرز تفکر ارزش قائلی. ولی ما به خاطر اینکه از ریشه این همش فاسده، ما این طرز ما این متدولوژی رو اصلا قبول نداریم. الان داریم اصلا کلا پرداختم با آقای دکتر سروش من از اون چه گفتم، من اون چیزی که گفتم و شاید یه ذره بعد اون ویدئوی ما که هست دوستان برام ببینن، من در اون زمینه باز بیشترم حرف زدم. ببینید من هنوز از اون هنوزم دفاع میکنم، من هنوزم معتقدم نزدیک شدن به حقیقت یعنی موجه شدن باورهای ما و چسبیدن باورهای ما به صورت منطقی به هم دیگه. وقتی من باوری داشته باشم که این باور متناقض باشه، یه فکری به حال تناقضش وقتی میکنم، تناقضش رو سعی میکنم یک جوری جاستیفاید کنم. یعنی چی؟ یعنی متناقض بودن باورم برام مهمه، برای اینکه میفهمم باورم متناقضه، حالا برایش یک جاستیفیکیشنی که پیچیده است میارم. درسته من ممکنه جاستیفیکیشن رو نپذیرم به عنوان یه خدا ناباور، ولی اینو میتونم بفهمم که کسی که میاد میگه آقا در جهان جدید ارزش‌های جهان جدید تغییر کرده تا یه حدی، حالا دکتر سروش خیلی فرق نکرد مثلا، ولی آقای ملکیان خیلی تغییر کرده، آقای شبستری چرا، حالا تا یه حد کمتری آقای ملک، آقای
کدیور، ولی مثلا اینا زیاد حرف من نیستن. من بیشتر دارم در مورد اون نواندیشی دینی اروپایی مسیحی مدل جان هیک و مدل نمیدونم الستون دارم حرف میزنم. خب اینا رو وقتی شما یعنی نواندیشان دینی ما از اونا دارن یاد میگیرن، تازه دارن از اونا کپی میکنن. همونطور که ایسیزم ما شوخی که نداریم، آقا من و تو توی داستان ایسیزم ایرانی کسانی هستیم که اندکی آشنایی که چه اتفاقاتی تو ایسیزم خارج از ایران میفته، داریم همونا رو میشنویم، خیلی وقتا هم از اونا تاثیر میگیریم. این چیزی که شوخی نداریم با هم، وگرنه داریم یاد میگیریم از اون طرف دیگه، چون تو ایران که این اتفاقا نیفتاده تو فضای فارسی زبان. نواندیشی دینی ما اونم همینه دیگه، نواندیشی دینی ما دارن تازه یاد میگیرن که چگونه مسیحیان تو این قرن اخیر نواندیشای دینی مسیحی چی گفتن، دارن یاد میگیرن ازشون. و احترام من برای امثال جان هیک و پلانتیگا سر جاشه. چرا؟ برای اینکه اینا سعی کردن نظام باوریشون رو موجه کنن و به درد سر انداختن ایسیستا رو از این منظر که مجبور شده یه کسی مثل آپی بره آقا 10 جلد کتاب بنویسه که بتونه توضیح بده پیچیدگی های داستان رو و بگه چرا مخالفه. و وقتی میشینه جلوی این فیلسوفا شما میبینید که هر دو با هم دارن یه جوری زور پنجه در پنجه میندازن. اینطوری نیست که همه اون طرف مخالف و دروغ باشه. برای همین بس چیکار کردن؟ یارو گفته آقا من اگر یک باور دینی دارم و این باور دینی من بر اساس یک کتابه و این کتاب توش سری داستانه، این داستانا با علم به تناقض میخوره، پس اولین مرحله اینه که من فکری به حال اینا بکنم. چیکار کنم؟ پس این داستان ها رو تمثیلی بگیرم. میتونم تمثیلیش بگیرم یا نه؟ بعد میگم میتونم. میگم آقا خداوند میتوانست از طریق مثال ها با انسان زمان خودش به گونه ارتباط بگیره، یا اینها تجربه ای از چه میدونم تابش خداوند داشتن که اینطوری توجیه میکنه. من این توجیه قبول ندارم ها، ولی او داره یک جوری توجیهش میکنه که دینش در جهان جدید حداقل یک عقلانیتی پشتش باشه. مثل وهابی نمیگه همینه که خدا گفته تمام شد. پس این یعنی چی؟ یعنی اهمیت حقیقت برای این آدم مهمه، درست بودن دینش براش مهمه. برای همین داره سعی میکنه هی توجیه بیاره، هی فلسفه بیاره، هی یک جوری بدون اینکه اخلاقیات و ارزش‌ها و ولیوهای جهان جدید رو نفی بکنه داره سعی میکنه دینش رو توجیه کنه. پس این آدم حقیقت براش مهمه. این فرق میکنه با یک کشیش که سوار جت میشه میگه هم جنس گراها همه چیز هستند، ابومینیشن هستند و نمیدونم از اون حرفایی که خودت میدانی. خب این دو تا با هم فرق میکنن. ارزش دومی بیشتره. منم کل حرفم اینه، میگم آقا کسی داره در آره. من دارم من میتونم توضیح بدم که چرا دومی خطرناکتره اصلا، ولی حالا من یه سوال دارم ازت. تو به نظرت اینکه آقای دکتر سروش تو این انقلاب فرهنگی و اینا اینقدر باعث شستشوی مغزی و پوسیده شدن مغزها و اینا شده، آیا این کار آقای دکتر سروش این مضرتر نبوده، هزینش بیشتر نبوده برای جامعه تا این توهینی که به خانم گلشیفته فرهانی کرده؟ ببین در مورد انقلاب فرنگی که ایشون بارها توضیح داده، من توضیحش مثلا قانع کننده نبوده. این چیزی هم سلام بگم، من پارسالم گفتم پیارسالم گفتم فهمو توضیح دکتر سروش کمه، ایشون نمیاد معذرت خواهی کنه. چرا معذرت خواهی نمیکنه؟ باید معذرت خواهی کنه. آقا من زمانی جوان بودم، تندرو بودم، یه مدل دیگری فکر میکردم، الان یه جور دیگری فکر میکنم، عوض شد. ایشون رو نمیگه از اولش میگه ما بری جان تو همین ادیایی که تو همین ویدیویی که من دارم پخش میکنم، تو اینجا اومدی گفتی که من قبلا سعی میکردم از ایشون به خاطر انقلاب فرنگی دفاع بکنم. نه. آره من نگفتم به خاطر انقلاب فرنگی دفاع کنم. من گفتم آقا من میدونم که این آدم در موضعی قرار گرفته که تو یک موضع غیر ممکن قرار گرفته که نمیتونه برگرده، نمیتونه پیش بره. خب و من فکر میکنم انگوش گذاشتن رو انقلاب فرهنگی برای آدمی که میداند خطا کرده و داره سعی میکنه یه جوری دورش بزنه، از اون جایگاهی هم که داره نمیخواد پایین بیفته و تا حد میفهممش، یه آدمی که شخصیت پابلیک گیر کرده یه جایی. خب حالا اجازه بده با تمام پیچیدگی‌هایی که اون داستان داره، من دقیقاً دیتیلش رو نمیدونم، چقدر ایشون وظیفه داشته، چقدر اون چیزی که روایتی خود ایشون حق درست میکنه بر حقیقت منطبق است، چقدر روایتی که مخالفین میگن منطبق، یه حقیقت اون وسط هاست یه جایی، نه این وریه نه اون وریه. بالاخره ایشون مسئولیت هایی داشته در پاکسازی دانشگاه که تا حدی هم داره از احساس میکنم از زیرش شانه خالی میکنه. خب این یک بحثه، من کاملا اینو میفهمم که این از چجوری بگم، این از اندکی کوچکی فرد میاد که حاضر نیست یه جاهایی سینه‌شو سپر کنه بگه آقا اشتباه کردم تمام شد دست از سرم بردارید. خب چون ایشون میدونه که احتمالاً اونجا رو بگه اشتباه کردم شاید دیگه نتونه اصلا تمام رزومش از بین بره. نمیدونم دلیلش چیه، ولی یه چیزی رو میدونم که آقا انگشت گذاشتن کسانی که
همش دارن میگن انقلاب فرهنگی، انقلاب فرهنگی، یک جاهای بی انصافی است. یه جاهای آدم داره حرف میزنه. پس چرا تو داری انگشت الان میذاری روی گلشیفته، روی توهینی که به گلشیفته شده؟ الان موزگیری جدید ایشونه. الان ایشون در من الان دارم ترجمه میکنم. موزگیری جدید ایشونه. دکتر سروش هم همین الانم هم به خاطر انقلاب فرهنگی نمیاد بگه من اشتباه کردم. همین الان آقا به خاطر انقلاب فرهنگی ایشون داره میگه اصلا من مسئولیتی نداشتم. ایشون این پاسخ دروغ داره میگه. خب همین دیگه، شما میگه دروغ میگه، منم فکر میکنم احتمالاً یه جاهایی رو درست نمیگه، ولی من دقیقاً نمیدونم دروغشون کجاست. یه چیز رو ولی میدونم، این رو میدونم که ایشون مواضعش با مواضع اون موقع فرق کرده. این دیگه اون آدم اون موقع نیست، باور به دموکراسی داره. آیا میاد بگه، آیا میاد میگه که انقلاب فرهنگی کار اشتباهی بوده؟ خب همین دیگه، ایشون تغییرش میده دیگه، میگه آقا انقلاب فرهنگی که ما کردیم باز کردن دانشگاه بوده، وگرنه اخراج اساتید بد بوده. ببینید من که ایشون داره مراجعه میکنه، بریا جان من الان صداشو دارم، بریا جان که حرف الانشون اجازه بچه‌ها چه چیزی که با شما موافقم میخواد دست گردن من بذارید. من دارم میگم آقا یک آدمی یک جاهای حرفای متناقض زده، خب وقتی جاهای دیگری داره حرفای درست میزنه، وقتی این آدم تغییر کرده، یه آدم دیگه است. دکتر سروش الان دکتر سروش چه میدونم سال 1358 که نیستش که، فرق کرده. نگاهش به دموکراسی خب خب من شواهدی دارم که همون حرفو زده بریا جان. نگاهش به دین فرق کرده، نگاهش به دین باوری فرق کرده، به وحی فرق کرده، به چه میدونم به سکولاریسم فرق کرده، به حکومت دینی فرق کرده، به ولایت فقیه، همه اینا فرق کرده. خب یه آدمی که اینجا ارزشاش عوض شده. حالا من دارم میگم اینم آدم جدیده، این آدم جدید از خیلی نظرها میتونه به عنوان آدم دموکراتیک در ایران زندگی کنه، اما یه جاهایی که میبینم نمیتونه به شیراز میگیرم. تا اونجایی که میبینم دکتر سروش جدید میتواند دیندارهای ما رو دموکرات کنه، میگم خوبه، عیب نداره، داره حرف از دینداری حداقلی میزنه یا حرف از وحی یا رویاهای رسولانه میزنه، ما اونجا رو میگیم غلط است. ولی به طور کل این آدم داره سعی میکنه با تجربه‌ای که از جهان جدید داره دین باوریش رو یه جورایی نرم بکنه. خب من دارم میگم این داره تلاشش رو میکنه که دین باوریش رو، نه فقط ایشون، همه این نواندیشان دینی، یک جوری با جهان جدید هماهنگ کنن، همگن بکنن. خب این به نظر من با ارزشه، این بهتر از کسی است که دین باوریش همونجوری متناقض نگه داشته براش هم مهم نیست. خب ولی یک جاهایی همین آدم اگر حرفی بزنه که این حرف مخالف دموکراسی است، مخالف حقوق بشر، مخالف حقیقت، من اونجا وای میسن جلوش، اصلا شکی هم نکنید. ولی انگشت گذاشتن روی یک آدمی است، هر حرفی که میخواد بزنه، حتی حرف از دموکراسی بزنه ایشون بهش خوش میاد، حرف از مردم سالاری بزنه بهش خوش میاد. چرا میگن انقلاب فرنگی؟ من میگم آقا از انقلاب فرنگی باید رد شد. اونم یه جوابی داده، جوابش هم کافی نبوده. یک مسئله حل نشده است. زیاد اصرار کردن بر این داستان به یک نوعی از جانبداری و تعصب، این حرف من بود، نه اینکه ایشون پاسخهای خوبی داده و من قانع شدم. اینو بارها هم گفتم آقا منم قانع نشدم از حرفای ایشون، ولی ایشون در زمینه‌های دیگری داره حرفای دیگری الان میزنه و تأثیرات دیگری داره که اون قسمتاش مفیده. مثل اینکه آقا من میفهمم که مردم ایران میگفتن آقا این موسوی همین بود که من زمان خمینی چه میدونم نخست وزیر بود و بعدش هم زمان جنگ قتلای زنجیره‌ای شده همینا، ولی مردم ایران حاضر شدند که بپذیرن که آقا این موسوی، من که حاضر نشدم، من که رأی ندادم، با رأی دادن مخالف بودم، ولی مردم ایران من جمله خیلی از کسانی که الان توی روم هستن اون موقع حاضر بودن که موسوی رو به عنوان کسی که میتواند برای رسیدن ایران به دموکراسی مفید باشه و این آدم آدم قبلی نیست، تغییر کرده، فهمیده، حالا میشه بهش اعتماد کرد، پذیرفته بودنش با تمام پرونده تاریخ گذشتهش. در مورد جوسیش هم همینه، من میخوام بگم آقا انصاف رو باید در مورد آدما رعایت کرد، نه اینکه من باشم موافقم، در بسیاری از زمینه‌ها مخالفم. قضیه فقط احترام و انصافه، اونم جاهایی که ایشون از خلاف حقوق بشر و خلاف حقوق انسان و خلاف حقوق زن حرفی نمیزنه، اونجا که بزنه من مثلا همین الان موضع‌گیری خواهم کرد، ترسی هم ندارم. این کل موضع من. من چند تا نکته کوتاه میخوام بگم. ببین یکی این که من میگم این خوشبین مهمه، آرمین اجازه بدید یک دو دقیقه زمان میخوام. خب یکی این که اینی که شما میگید، من اون زمانم من دارم صداییشون رو، خب که میگه آقا به خاطر اسلامی کردن دانشگاه ها به من این مسئولیت سپرده شده، امروزم توی نشستی که از سکولاریزم حرف میزنده میشه میاد میگه چرا اسلام نبوده توی جایی که دین قاطبه مردم ایران اسلامه. ولی این خوشبینی شما که ایشون نظرش تغییر کرده به اسلام، حداقلش اینه که تو جایی که از سکولاریزم دفاع میشه دیگه واقعا نباید همچین نقدی رو بیاره. و یه مثال مهم دیگه هم دارم. ببین وریا جان، اگر شما میگید من
آیفی پور رو دروغ میدونم، خب شما که مطمئن نیستید که مثلا میاد رایفی پور یه حرفی میزنه، ما میبینیم شواهد چیز دیگر رو نشون میده، شما که مطمئن نیستید که اون نمیدونسته و اومده گفته، ولی میگه شواهد نشون میده این دروغ میگه. وقتی من مارتین میبینم آقای سروش برای که هدفش رو توهین کنه به گلشیفته میاد عملا دروغ میگه، جدا از این که استدلالش غلطه، میاد میگه گلشیفته تا لخت نشود. از نظر شما دروغ بود، من نمیدونم چقدر، از نظر من یه حرف هوموفوب، ببخشید میساجنیست، نه دروغ هم این حرف از نظر من چون... حرف نپذیرفتنی بود، درسته؟ من در مقابل هر چون قبل من نمیدونم چقدر دروغ، من فهم آقای سروش باور داره به این چیزی گفت، آقای سروش باور داره که کسی که خب همین آخه یه سرچ گوگل منم فریا مثلا من یه چیز دیگه است فریا، چون اینکه گلشیفته قبلش نه اینو گوش کن، ایشون باور داره نه قبلش تو هالیوود مقابل دیکاپریو بازی کرده بود گلشیفته، بفهم باور داره کسی که رفته تو هالیوود، کسی که برهنه شده، کسی که مثل مسیح علی نژاد از اون حرفا میزنه و اونطوری اون رفتارها رو میکنه، ایشون اصلا باور داره که یک همچین آدمی، این آدم یک زن توی بک‌گراند ذهنی ایشون و کسانی شبیه ایشون، یک همچین زنی، تصویر همچین آدمی، یک آدم بیبند و بار، قابل اعتماد، اصلا اینجوری تصوری داره ایشون. من اینو میفهمم، من میگم دروغ هم داشت، من دارم میگم جهان ایشون یک جهان کهنه در خواب رفته، در خاک رفته است، با تمام ابن سینا و فارابی و نمیدونم ملا صدرایی که ایشون خود و عرفانی که خود. نکته منو نفهمیدی 20 ثانیه، 20 ثانیه. ببین فقط حرف من اینه که حداقلش اینه که اگه بخواد استدلالش هم درست باشه، اینه که گلشیفته قبل از این که اون عکس ازش منتشر بشه مقابل دیکاپریو بازی کرد توی هالیوود. خب بعد کسی که فلسفه خونده انقدر استدلال براش مهمه، دو حالت داره، یا میدونه دروغ میگه، یا اینقدر آدم کوچیکیه که بدون یک سرچ ساده میاد همچین حرف زشتی رو میزنه به یکی. خب بعد این آدمو شما چجوری میگی نباید به لجن بکشیم وریا جان؟ دیگه حالا من با لجن، به لجن کشیدن همه مخالفم، من معتقد به نقدم، اصلا با کسی رو به لجن نمیکشم، من یکی از کسانی که ازش به شدت بدم میاد و از اذیت میشم وقتی میشنومش و میبینمش هم آقای رائفی پوره، ولی به لجنش نمیکشم، چون میگم آقا این آدم بی سواد، این آدم دروغگو، این آدم ناصادق، این آدم بی شرف، طرفدار ظلم، همه یادم میگم، ولی به لجن کشیدن رو نمیفهمم. ولی حرفات تناقض، ولی حرفات بالاخره تناقض داره. خب تو یک بار من برای تو هم نیت خونی نکردم اونجوری که منو متهم کردی برای نیت خونی بهت، اگه میخوای برو دوباره گوش کن. خب ولی ببین تو یک بار اینجوری درباره دکتر سروش، درباره انقلاب فرنگی نقد نکردی، اومدی یه سری چیزای ملایم گفتی، اختلاف نظراتو نشون دادی، ولی ببین تو الان تو یه قشری از جامعه غربی هستی که به نظر ماها هست تو، ما بهشون میگیم ووک، یعنی تو یک ما هم خیلی به شدت علیه توهین به یک زن هستیم، ولی اینکه توهین به یک زن باعث شد تو بیای اینقدر علیه دکتر سروش موضع بگیری، ولی این کار قبلیش و این کار قبلیش ببین شما بعد نقد داشتی، هر بار که دکتر سروش یک حرفی زد که غلط بود من اونجا موضع گرفتم، چهار بار این اتفاق افتاده، موضع گیری فرق داره. ببین جان شما اومدی اصلا درباره گلشیفته کاری که تو کردی، آقا ایشون اومد در مورد خمینی صحبت کرد، من این متن رو 2019 نوشتم و پابلش شده روی یه زنشم خلاصه ملایم بود، بله، ولی همون موقع نوشتم که آقا شما اصلا تعبیرت از سواد غلطه، اینو نوشتم اون موقع، همون موقع بعدش اومدن دو سال پیش در مورد ببین واقعا صادقانه قبول نداری که سر موضوع گلشیفته به شدت بیشتر بهشون تاختی تا موضوع انقلاب، بله برای اینکه خیلی حرفش دیگه من احساس کردم که آبا میدونی چرا، برای اینکه میاد آدم فکر میکنه یک بار اشتباه کرد، میگه خب یک بار یک اشتباهی که شاید فهمید، چون بعد از این صحبتی که ایشون کرد در باب سواد خمینی یه روز جلسه بعدش اومد گفت آقا خمینی سواد فقه داشت، سواد اصول داشت، اینجور چیزا رو داشت، من باز دوباره در این اتاق ایراد گرفتم، طرفداران ایشون برای من وایس فرستادن خیلی دیده، گفتن آقا ایشون حرفش رو پس گرفته، گفته خمینی فقط سواد فقه و اصول داشت، من دیدم آقا دیگه نمیشه سر کله زد، به نظر میاد ایشون یه حرفی زده شاید خواسته پس بگیره، اما الان میبینم دوباره حرفش رو تکرار کرد، پس یعنی چی؟ یعنی حرفشو پس نگرفته، برای همین من اینو دیگه مماشات باشه میشه کرد، ایشون هنوز باور داره که خمینی مردمی ترین کاراکتر تا تاریخ ایران بوده و با سواد ترین بوده و با تقوا ترین، هنوز باور داره، هنوز ایشون میگه آقا پس آیا قبول داری کسایی آیا قبول داری آیا قبول داری کسایی که بهت داشتن میگفتن آیا قبول داری کسایی که داشتن بهت میگفتن که این شخص نمیشه قبول کرد، این شخص اونا موجه بود حرفشون و تا الان تازه متوجه شدی؟
ببین در ما... آخه در مورد چی من خیلی خیلی کلی دارید میگید. من اونجاهایی که ایشون حالا ما برنامه های ببین ما توی ما اتاق خواهیم گذاشت، ما تک تک حرفای قبلی آقای دکتر سروش رو میاریم اینجا بررسی میکنیم که نشون بدیم که ایشون جدیدا مزخرفگویی نمیکردن. ایشون از قبلا هم مزخرفگوییشون زیاد در اوج خودش بوده. اون چیزایی که شما بهشون میگین عمیق و پیچیده و اینا رو ما میایم اون بحثا رو اینجا میذاریم تو اتاقمون تو آینده تو جمهوری بی خدایان که نشون بدیم که چقدر با یک سطح منطق خیلی پایه‌ای و آسون، یعنی ما نمی‌تونیم نشون بدیم که چقدر حرفایشون پر از مغبطه است. کل حرف من آرمین جا اینه که یک آدمی رو باید با کل پرونده‌اش مقایسه کنید. وریا امیری رو شما مقایسه می‌کنید، به قول شما آقا در مورد فلان شخص ایشون موازه غلط گرفته، غلط بوده. امیدوارم بپذیرید که من موضعم صادقانه است، دروغ نه به خودم تو که صادقی وریا، تو رو من تو صادقی بله ممکنه از نظر شما بیاد آقا وریا یه جاهای حرف پرت و پلا زده دیگه، هیچ شکی نیست. اما آیا میشه گفت چون وریا یه جاهای پرت و پلا گفته پس دیگه هیچ کاری نکرده؟ یه دمی میگن آقا بابا پادکست فلسفه درست کرده، 4 تا مقاله نوشته، نمیدونم 4 تا درس داده. خودت با سروش مقایسه نکن، من سروش بالاتر است. خوب و بدیای داره، درسته. حالا در مورد سروش هم همینه، آیا میشه تمام این دوره های درس گفتارهایی که ایشون گذاشته، تمام کتابهایی که نوشته، تمام مقالاتی که نوشته، تمام تاثیری که گذاشته، آخه ما همچین آقا مغلطه مرد وریا مغلطه مرد پوشالی داری میکنی، تو داری مغلطه مرد پوشالی میکنی. آیا کسی اینجا هم چه حرفی زده؟ آرمین اگر تو من بگی آقا من یه آدمی رو میبینم پروندهشو خوبیاشو میبینم بدیاشم میبینم، من با تو موافقم، ولی من احساس میکنم تو و خیلی دوستان دیگر روی یک بخشای بد یک آدمی انگشت میگذارید و تمام خوبیاشم از بین میبرید. خب این میگم انصاف نیست. من بی خدا میگم در مورد خدا باور همین انصاف نیست، همونطور که انتظار دارم خدا باوران هم در مورد من اینجوری قضاوت نکنن. ما تمامشو به لجن نکشیم آقا دکتر سروش، ممکنه خوبیایی داشته باشه که ما ندیدیم. ما فقط وقتی به تو نقد میکنیم وریا، ما داریم میگیم اون چیزهایی رو که تو میگی خوبه از ایشون، ما داریم چک میکنیم اونا خوب نیست. ما اگه داریم میگیم وریا تو چیزهایی که داری میگی دکتر سروش انجام داده خوبه، ما میگیم نه اینا به نظر میرسه خوب نیست، به این معنی نیست که ایشون هیچ کار خوبی انجام نداده. ممکنه ما ندیده باشه، ممکنه کار خوبی داره کرده باشه که ما ندیدیم، ولی ما داریم یکی یکی بررسی میکنیم شما پیشنهاد یعنی شما رو. خب همین دیگه آرمین جان، اگر شما هیچ کار خوبه ایشون رو ندیدی، خب پس دیگه اینجا با هم اختلاف نظر داریم، چون کار خوبم زیاد کرده. مگه من نگفتم وریا شما فرق ادعای این که ما ندیدیم و وریا جان دینداری در جهان جدید ایشون رو اختلاف نظر چیه وریا؟ فرق این که من بگم من ندیدم و ایشون کار خوبی نکرده رو، فرق این دو تا ادعا رو نمیبینی؟ یکی که بگم من ندیدم، برخورد شما و بچهای دیگه اینه که سروش مساویست با تمام پلیدی ها، یه همچین حالتی رو دارن که جدیش میکنه. اگر یک بار آرمین بیاد بگه بابا یک آدمی، ما یک آدمی داریم، یه فیلسوف، آقا انکار که نمیشه کرد، الان 10 تا فیلسوف تو این 40 سال اخیر ایران رو بخوای مثال بزنی، حتما یکی شب عبدالکریم اسمش، اینو دیگه شکی نمیشه کرد. بله ایشون به شدت، ما خودمون گفتیم تو برنامه هامون ایشون بزرگترین فیلسوف ایرانن. متاسفم. نه بزرگترین فیلسوف ایران نیست به نظر من. بزرگترین فیلسوف ایران حمید وحید دستشردیه. اون به نظر من. اون ایشون نیست اتفاقا. آقا سروش نیست بزرگتر. آره یکی از بزرگترینه. ولی آوریا ببین مغلطه آره. خیلی سطحی داری میکنی. تو داری میگی ما داریم میگیم اینو چون منشأ همین شر رو این چیزاست. ما کی گفتیم همین شر رو؟ اگر من ببینم آرمین منصفانه آدمی رو قضاوت میکنه، میگه آقا این آدم در باب انقلاب فرهنگی پروندهش گنگ است. در باب چه میدونم اینجاها و اینجاها حرفای غلط زده و هنوز هم ممکنه یک باور غلطی نسبت به نوعی از جامعه دینی داشته باشه، همه ایناش قبول، ولی آقا این آدم در زمینه نوع اندیشی دینی و نگاه جدید به دین، انسان در جهان جدید، دینداری در جهان جدید، سکولاریسم دینی، رویاهای ما نوع اندیشی دینی رو قبول نداریم. ما چیکار خب چه کار کنیم؟ ببین من اگه نکات مثبت بخوام پیدا بکنم یه جای دیگه میرم میگردم. نوع اندیشی دینی که از کل رده برای ما. خب همین نکته همینه دیگه. خب اختلاف ما اینجاست که تو اندیشمندی یک آدم رو در زمینه کاری خودش اصلا در نظر نمیگیری. میدونی مثالش چیه؟ من نمیگم دکتر سروش کار خوبی نکرده. من میگم هنوز میگم اگه پیدا کردم به جان خودم میگم. الان یکی از این دینداران بیاد به یکی از این دیندارای تند بگه آقا این وریا، حالا من کاری ندارم بی خداسا، ولی 4 تا حرف خوب در زمینه اخلاق زده، 4 تا ویدیو خوب تاریخ فلسفه با شاهین درست کرده، 4 تا ویدیو در مورد فرگشت درست کرده، یه اتاق نمیدونم دو آتئیست داره، اندیشه نقاده، ایناش خوبه ها. بعد اونا بگن آقا اصلا مهم نیست، این اصلا از اول بی خداست، بی خدایی برای ما از اولش تمام است، این اصلا از اول در غلط و بیراه است. میدونی
خب درست میگن اگه خدای وجود داشته باشه دارن درست میگن چیکارش خب میده. خب پس اختلاف ما اینجاست دیگه، چون من وقتی جان هیک رو مثلا قضاوت میکنم میبینم آقا این آدم خیلی به دانش بشر، اگر جان هیک نبود اینقدر برخورد ما نسبت به دین، باور دینی، تجربه دینی، آتئیزم، نمیدونم خدایی ناخدا بابا اینا پیچیده نمیشد. این آدم به اندیشه بشر کمک کرده، برای همین باید یعنی احترام داره برای من حتی اگر یک دین داره. من معتقدم به عنوان یک ایسیست باید این رو در نظر بگیریم که آقا دیندارهایی هستند اون طرف که عین ما پرکارن، پشتکار دارن، به دنبال حقیقتن، به اونها باید احترام گذاشت. به اون قسمت‌هایی که پرکار بودن با یکی میتونه به خاطر کار زیادش هزینه‌های بیشتری رو باعث هزینه بیشتری برای جامعه بشه. شما میگین صادق، من ببین آقای دکتر سروش ممکنه صادق باشه و داره به خاطر صادق بودن حرفی رو مزخرفی رو که بهش باور داره رو داره صادقانه میگه. ممکنه پرکار باشه به خاطر پرکار بودیش بودنش داره بیشتر اتفاقا بیشتر به جامعه هزینه وارد میکنه. اینا رو من بعدن تو ببین، ولی وریا این مغلطه رو به من نمیگی یا من نمیگم ایشون کار خوب نکردن. من اگه بیام بگم من به جان تو میگردم اگه یه موقع صادقانه دیدم یه چیزی میام میگم. من اصلا دارم از عمد میگردم دنبال کار خوب ایشون که فقط نقد منفی نکرده باشم. آرمین وقتی تو نمیبینی که پرونده سروش یک پرونده در کنار اینکه قسمت‌های تاریک داره، قسمت‌های غیر قابل دفاع تو تاثیرگذاری رو مثبت می‌بینی تو بری تو برای معروف بودن و تاثیرگذار تو برای یه کسی که بزرگ باشه مهم باشه تو مهم بودن و ارزش می‌بینی. آقا جو استالین هم مهم بود. سر همینه تو میگی یک آدمی که از هیتلر هم مهم بود. آقا اگر خیلی خوب دیگه تو مقایسه بین این دوتا هیتلره، یعنی هیتلر رو میاری این وسط. خب این غلط، مثلا اینو نمیفهمم. من دارم میگم شما مهم بودن، من دارم اصل این که مهم بودن ارزش رو که آقا مخالفی من حقیقت تو جیب من آرمین نیست و من آرمین تا وقتی ایتیست هستیم که فکر میکنیم موجه هست. یعنی اگه من بدونم آرمین آقا اگه استدلال خوب بشه ممکنه دیندار بشه، پس آرمین یقین نداره موجود بسیار. بله من حتما من اگر از شما حرفام بزنم بذار من دو جمله بگم برم. پس آرمین یقین ندارد به آنچه که باور دارد. پس آرمین یک احترام و ارزشی برای مخالفینش قائله که ممکنه اونا درست باشن. پس اگر یک مخالفینی داریم که دارن پیچیده حرف میزنن، دارن اندیشمندی میکنن، دارن از عقل استفاده میکنن، اینها قابل احترامن. اگر من این رو در آرمین ببینم میگم آرمین داره انصاف رعایت میکنه، ولی من متاسفانه جایی رو در آرمین نمیبینم. آرمین میگه آقا هر کس که دین داره در بهترین حالتش داره چرت و پرت میگه. من نگفتم اینو بابا حرفت. اگر این نیست که اون موقع بعد بپذیری این دکتر سروشی که منم اینقدر نقدش کردم یه جاهایی یک بخشی از پروندهش درخشانه، اگر این رو میپذیری اون موقع میگه آقا یه آدم خاکستری است، یه جای خوبی داره جای بدی داره. بپذیری خاکستری بودن آدم ها رو مثل همه ما که خاکستری هستیم. قسمت های بعدش رو نپذیریم، نفی بکنیم، اختلاف اون جاهایی هم که پرونده درخشان داره جای احترام داره. خیلی از دیندارا اینگونن، خیلی از بیدینام اینطوریه. تو میدونی نگاه من به دیوید سیلور من چطوره، نگاه من به چه میدونم بذار من باید اینجوری بگم، حتما آقای سروش یه جایی از پروندهش درخشانه. خب من حتما هست، چون هیچ کسی سیاه‌سفید نیست. من اگه دارم میگم اون جاهایی که تو داری میگی درخشانه درخشان نیست، به این معنی نیست که دارم این کار میکنم که من کجاها رو گفتم درخشانه که درخشان نیست. من دارم یکی نه ببین چرا میپری از یه چیز به یه چیز دیگه. من دارم نه من کجاها رو گفتم درخشانه. بذار یه مغلطه تو اول بده اشاره کنم بریا. نه ببین داریم شاخه به شاخه داره میشه. آخه من اونجایی که میگم درخشانه رو میگم تو من بگو آیا هست نه. من میگم نه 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 بذار اول مغلطه تو نمیذاری. خب مغلطه تو بذار گیر بدم بهت. خب من دارم میام میگم آقا جان من الان اخیرا شروع کردم دارم مغلطه‌های دکتر سروش ها یکی یکی برنامه میکنیم گیر به همه نشون بدم. خب من مطمئنم که ادامه بدیم خب یه جاهایی خواهد بود که دکتر سروش یه چیزی گفته که من میگم ای اینجاش حرفش درسته. من میگم من نرسیدم به اونجا فعلا، ولی مطمئنم میرسم. اگه میشه یه کسی فقط مزخرف بگه، احمق‌ترین آدم دنیا هم همینجوری زیر بزنه، یه جاش من خیلی چیز درستی میگه، حتما من به یه جایی میرسم که میگم عجب نکته قشنگی اینجا دکتر سروش خواهیم رسید. من اینو فکر میکنم که اگر شما یه سخنرانی یک ساعته، حتی یک ساعته از ایشون گوش دادی دیگه، یک ساعته ازش شنیدی دیگه، و توی یک ساعت اگر حتی به یک جا نرسید که بگی آقا اینجا حرفش درسته، یعنی جانب داری. چون من سخنرانی های چند صد ساعت از ایشون سخنرانی گوش دادم، یه دوره طولانی فلسفه دین خوندم، آثارش خوندم همه رو، خیلی جاها به نظرم درخشانه. و اگر ایشون ممکنه توی 5 دقیقه واقعا ممکنه در این 5 دقیقه که در مورد گلد شیفت و این داستان صحبت کرد حتی یه حرف درست شاید نزد،
به نظر من هیچ کدومش غلط بود، ولی خیلی، ولی کمتر جایی پیش میاد که ایشون نیم ساعت یه ساعت حرف بزنه و حتی یک دونه حرف درست توش نباشه. تو بگی آقا من تا حالا بارها حرفاش حتی یک دونه حرف همش من نگفتم بارها آقا ویرج، من اتفاقا گفتم میگی من تا حالا نرسیدم به جایی که بگم آقا حرفش درست، حالمش مزخرف بوده. اگر اینجوری من احساس میکنم آرمین جانب داره، چون من میدونم متوسط پیش فرض اشتباهه. من اتفاقا دارم به تو میگم ما تازه داریم شروع میکنیم یکی یکی ویدیو رو، اینو بررسی میکنیم. من نگفتم همه ویدیو حالا اینو. حالا آرمین پس حالا یه چیز دیگه تو داری شروع میکنی چقدر پس اینو از حداقل از اینجا شروع کنیم. بپذیر که آقا وریایی که میدونی ایتیسته، میدونی آدم صادقیه، میدونی آدم با انصافیه، یه آدمی رو خیلی بیشتر از آرمین روش کار کرده، سالهاست، مثلا حداقل 20-25 ساله که من این آدم رو آثارش رو میشناسم، و وریایی که خیلی بیشتر از آرمین شاید آثارش رو خونده، گوش داده، میگه آقا با انصاف و اینطوری خوب و بد داره. و قبل از این که تو خودت کامل حرفای ایشونو شنیده باشی، تو میگی آقا من هنوز نخوندم، هنوز به حرف خوبش نرسیدم، فقط مزخرف. برای همین میگم هنوز من از عمد هنوز میگم یه ذره صبر بکنه، شاید آرمین بعد جوابش رو نگه داره حداقل 50 ساعت از سخنرانی این آقا رو. من صد بار اینجا گفتم، من صد بار اینجا گفتم وقتی برسم میگم. من برای همین از واژه هنوز استفاده میکنم که کلی گویی نکرده باشم. من میگم هنوز آرمین بگو فرست. من چیز بگم؟ آره من چیز بگم، در مورد حرفای خودم میگم. خب ببین یک جایی واقعا برم سر کلاسی دو دقیقه من کوچولو جمعش میکنم. آره من کوچولو جمعش کنم. ببین یک جایی صحبت صحت نظر است. خب اینکه چرا عبدالکریم سروش میگه محمد وارلورد بعدن میاد استخاسته میکنه به درگاه محمد برای همین انقلاب، خب این یک بحث جدایی است. خب موضوعی که من مطرح کردم موضوع انقلاب فرهنگی زندگی، عملی این که زندگی نابود کرد، کلاس های صبح جمعه ایشون برای اعضای سپاه پاسدارانه، خب انتقاد من به این هاست، به کاری که عملا انجام شده، عذرخواهی که هیچ، ایشون باید مجازات و محاکمه بشه طبق قانون به خاطر کاری که کرده است. بله ایشون خب با فلان کارگردان آلمانی نازی، حالا من نمیخواست رو بیارم تو یوتیوب، خب که نبرد اراده رو ساخته، خب خیلی متفاوته. اون فقط یک کار فرهنگی کرده، خب و یک کار هنری کرده. بله من میتونم در مورد اینکه فرم ایشون چقدر عالیه، چقدر تصویربرداری ایشون عالیه، چقدر ابداعات داشته در تصویربرداریش بسیار صحبت کنم، ولی عبدالکریم سروش نیست اون فرد. عبدالکریم سروش کاریه که عمل انجام، فردیست که عمل انجام داده و عملش به زندگی آدم ها آسیب زده. باشه یه چیزایی میگید انگار که مثلا من اینا رو نمیدونم. مثلا آقا مگه هایدگر ناتسی نبوده؟ دیگه از هایدگر که بدتر نیست. اول این چیزی که تو هر کلاس درس هایدگر بریم، جلسه اول جمله اول میگن آقا هایدگر ناتسی بود، بالا تخته سیاه مینویسه. خب ولی آقا اهمیت هایدگر و مهم بودنش و ارزشمند بودن اندیشش که دیگه سر سوال نیست. کانت نژاد پرست بوده، کانت نژاد پرست بود. آقا میگه نژاد سیاه احمقه، میگه هر چقدر رنگ پوستتون تیره تر میشود، احمق حماقتش رو به میمون نزدیک تر میشید. میگه هر چی رنگتون پوست روزتون سفید تره، به انسان و عقلانیت و اون عقل محض نزدیک ترید. این آقا این جمله کانته. خب میگه به نسبت عقل با رنگ پوسته. کانت همچین آدمی بوده. آیا من باید بگم این آدمی که همین حرفو زده لجن به لجنش بکشم هر وقت حرف کانت میشه بگم نجات پرست فلان فلان؟ نه آقا این بخشی از کانته، اصلا بقیه کانت چیزای دیگه است. اگر من انصاف داشته باشم باید بدونم آقا کانت در زمان خودش مرد زمان خودش بوده، این بدبختیارم داشته، ولی اندیشه درخشان داره. هایدگر مرد زمان خودش بوده، ناتسی هم بوده، ولی اهمیت هایدگر سر جاش. آقای سروش در اون زمانی که انقلابی بودن، همه مردم ایران انقلابی بودن، یه عده چپی بودن یه عده راستی بودن، تو اون دوره همه تندروی ها کردن، ایشون هم مثل تندروی کرده، الان داره آقا یه سری کارهای دیگه هم کرده. انصاف یعنی همه رو با هم دیدن. حرف من اینه بچه‌ها، من برم چون باید برم سر کلاس. جناب سوخکلاری از بگو کابو جان مخلص. آره. من فقط دیگه فقط میشنوم و میرم چون شاگرد من نشستم. آره. یک ساعت از ما دلخوره نباشه، ما داریم سعی میکنیم منصفانه نقد بکنیم. وری اگر بشنوی، منم مثل وریا هم شرح کامل مثنویشو گوش کردم، هم شرح بوستانشو، هم شرح کیمیای سعادتشو خیلی سال. اول یه چیزی دقت نمیکنین در خصوص گلشیفته، نه تنها گفت برهنه شد، بعد گفت و امتحان نشد، یعنی تن به رابطه جنسی نداد. همین آقای سروشی که در قرآن میخونه لا تلمزو و لا تنابزو بالالقاب، اجتنبو کسی رو من از زن، این بعض از زن اسم با سه نقطه، همین آدم تهمت جنسی داره میزنه به یک نفری که این طبق همون شریعت خودش مشمول حده. این مسئله اول. مسئله دوم، هم در شرح مثنوی خودش عبدالکریم سروش، هم در کیمیای سعادت خودش، هم در بوستان خودش اشاره صریح میکنه به اینکه همجنسگرایی کریهه
و هم جنسگرایی شنیعه و گناهه. هر سه رو میگه در درس گفتارا توی مدرسه مولانا، هم توی مدرسه، هم توی شرح مثنوی داره، هم توی بوستان داره، هم توی کیمیای سعادت داره. از پسر ایشون آقای سروش دباغ من پرسیدم چند روز پیش قبل از این داستانی که توییت بزنه پدر، گفتم آقای سروش دباغ در دنیای دو سوال ازش کردم. در دنیای ایدئال شما سوال اول آیا بهائیان اجازه ساخت مشرق الاذکار دارند؟ و سوال دوم آیا دیگر باشان جنسی اجازه زندگی عرفی اجتماعی تحت حمایت حکومت شما رو دارن؟ سوال اول رو تفره رفتن، در جواب سوال دوم گفتن که البته دیگر باشان حقوق مدنی دارند ولی از منظر ما گناهکارند. خب یعنی آقای سروش پدر در جامعه غربی هوموفوب حساب میشن که جرم است، آقای سروش پسر در جامعه غربی کسی حساب میشن که در جامعه گریزه، نمیتونه در جامعه زندگی بکنه در حالی که جرمی عملت مرتکب نشده. این دوتا کامنت رو هم خواستم بگم. اول راجع مسئله گلشیفته که اشاره صریح میکنه و او امتحان نشد، یعنی انگ عمل جنسی به او میزنه. امتحان پس نداد گفت آقا جان، نگفت امتحان نشد، گفت برهنه نشد و امتحان پس نداد. من نه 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 قرائت داری بد میکنی. نه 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 من یه جمله بگم کاوه جان، من اشتباه میکنم. شما ادامه بدید. من جناب دکتر سوهرداری عزیز، من باید واقعا برم سر کلاس. شاگرد من نشسته داره من لبخند در میزنه، میگه ایدی ندارد ولی الان یک ساعت با تارش نشسته، من هنوز نتونستم برم. من واقعا معذرت میخوام. فقط این رو بگم، آنچه شما گفتید که من میپذیرم. من اصلا من که گفتم، من حتی تو وایس هایی که توی تلگرام گذاشتم همینا رو گفتم، توی اون توییت هم همینا گفتم، توی جلسه با شاهینم همینا رو گفتم. گفتم آقای سروش اصلا نمی‌داند که ارزش‌های جهان جدید چیست، نفهمیده که ارزش جهان جدید و نگاه انسان مدرن به خانواده ال جی بی تی کیو چی، اینا رو بلد نیست، مرد جهان خودش نیست. من که اینو گفتم، من موافقم با شما، حتما معتقدم که آنچه که در ته ذهن آقای سروش به نوعی از هوموفوبیا است. ایشون به زبون رسما نمیاره چون می‌داره خطرناک است، ولی داره. من اینا رو می‌فهمم. نه، سروش پدر به زبون آورده که شرح مثنویش گفته، عملاً گفته. بعد حالا دیگه بدتر. ولی من که اینا رو که میفهمم، من دارم میگم آقا بخش های عقب افتاده و بدوی و غیر مدرن یک آدم سر جاش، یه بخش های دیگه همه رو باید با هم دید. همین در مورد قبول دارم، شرح مثنوی خوبی گفته، اینو قبول دارم. نه فقط اون، ببین مثلا در مورد یه دوره دین درس گفتار داره در مورد دین و جهان جدید. آره، واقعا دینداران وقتی میدونم چی رو داری میگی. ببین اینا برای دینداران ما، میدونی چیه؟ دینداران سنتی به شدت بنیادگرای ما توسط همین گفتگوهای خیلی به وسط نزدیک شدن. خیلی از اینهایی که آتئیست شدن ازشون میپرسیم، برای من خیلی جالبه. اینا اول طرفدار نواندیشان، یعنی از این مسیر اومدن. از این مسیر خیلی راحت تر میشه به سمت ما اومد. کسانی که دیندار سنتی هستند، بعد یه دوره مثلا حرفای ملکیان و سروش و اینها رو میشنون، یه ذره نرم‌تر میشن، یه ذره شک با شک آشنا میشن که آقا میشه به چیزای شک کرد. بعد میان کم کم حرفای ما رو میشنون. مگه نه پریدن از اون بنیادگرایی دینی یهو در آغوش ای‌سی‌اس ها تقریبا غیر ممکنه. ولی همین منظورم اینه که سروش خاکستری نیست، سروش به طیف سیاه رنگ نزدیکتر به علت اکت سیاسی خودش. ولی خیلی ممنونم از فرصت. مخلصی. مرسی بچه. من ببخشید من بعد زود برم. ممنون حالا از نقد شما خیلی متشکرم. نقد تندم همیشه ویلکام هست، به خصوص آرمین میدونم چطور نقد میکنه. مرسی. من حالا بقیه آدیات هم گوش میکنی، ولی من خیلی جاهاش هم دوست داشتیم. فقط یعنی یه قسمت های نقدت هم که تند بود به سروش رو ما خیلی دوست داریم، اون جاها رو فقط نقد منفی نداریم، یعنی مثبت هم هست قسمت هایش. مخلصیم. مخلصیم. ممنون از در ایجا ندارم. وقت نمیده. مرسی. مرسی ازت. بچه بریم جلو. این که من یه سری نکاتی رو در بریک بگو. نه من خودم میخوام یه نکاتی رو که وریا بهش اشاره کرد رو اینجا جواب بدم، برای اینکه خود وریا معمولا وقتی هست وقتش خیلی کمه و باید بذاریم حرفاشو بزنه، بعدم میریم بقیه صدای وریا رو هم دوباره پخش میکنیم که اونا رو هم نقد بکنیم. ولی خب بگو فرست سری که بعد من خودم جواب بدم. من میگم مارتین در مورد چیزی که جناب کاوه گفتن، خب همون برنامه اینه که خودمون نقد کردیم. من هم برداشت ایشون رو دارم اونجوری که میگید امتحان پس نداد. خب به نظرشون داره همون رو ایمپلای میکنه که ایشون مثلا فارسی لطفاً بگو فرست اگه میشه. ایمپلای نگه داشت تلویحاً سریع تر بگو چون من میخوام این نکات رو سریع بگم. بگو داشت تلویحاً این رو میگفت. این چیزی که جناب امیری گفت من سعی داشتم همین رو بفهمونم.
با کانت قابل مقایسه نیست. چرا؟ چون سروش، حضور کریم سروش فعالیت انجام داده است. یکی میتونه نجات پرست باشه و فقط طبق آزادی بیانش عقایدش رو ابراز کنه، ولی شما واقعی وارد ساحت عمل که میشین داستان متفاوتی است. عبدالکریم سروش در انقلاب فرهنگی در آموزشش به سپاه پاسداران وارد ساحت عمل شده. خب این دوتا خیلی با هم متفاوتن. به خاطر همینه که من میگم ایشون باید طبق قانون مجازات بشه، وگرنه اگر غیر از این بود، هر چقدر هم چرت و پرت میگفت، هر چقدر هم حرفای بدی میزد، برای من که طرفدار آزادی بیانم ایرادی نداشت. مشکل من با عبدالکریم سروش در عملش است، نه در حرفش. نه، من مشکلم در حرفش هم هست. فقط بذار من یه سری چیزایی بگم. این که وریا میگفتش که ایشون حرفاشون عمیقه، خب و کار زیادی کردن، ببینید اینها، من نمیدونم این چرا باید ارزش باشه. خب شما برید مثلا، من وقتی دارم مقایسه میکنم با ناتیا، من فکر کنم وریا برداشتش این بود که من دارم میگم که مثلا آقای دکتر سروش مثل ناتیا هست، در صورتی که حرف من این نبود. من دارم به این اصل اشاره میکنم، به این معیار، به این ارزش که یه کسی کارهای فکری عمیق کرده باشه این رو ارزش بدونید، من این رو قبول ندارم. نمیام بگم که آقای سروش مثلا به شری ناتیا هست. من دارم میگم شما نگاه بکنید، ناتیا هم کارهای فکری زیاد کردن، برای نژاد ستیزیشون، برای فاشیستیشون کلی کتاب نوشتن، عمیق فکر کردن، کلی کارهای آکادمیک کردن. این به این معنی نیست که حرفاشون درسته. لازم نیست به این که کارهای عمیق کردن و کتاب زیاد نوشتن و تأثیر زیادی هم گذاشتن. مگه کمونیستا که از ناتیا برای جهان خطرناکتر بودن و هزینه بیشتری داشتن، مگه اونها تأثیر نداشتند؟ مگه اونها کتاب ننوشتن؟ مگه اونها کتاباشون عمیق نبوده؟ خود کارهای مارکس مگه عمیق نیست؟ بعد میگن ایشون نابغه هستن. مگه مارکس نابغه نبود؟ هزینه مارکس رو برای جهان ببینید، مارکس هم نابغه بود. من کتاب مارکس رو بعضیش رو خوندم، ایشون به شدت مارکس، اصلا توی دانشگاه ما این رو مطالعه کردیم، این شخص نابغه بود ولی به شدت برای جهان هزینه داشته. پس نمیتونیم بیان بگیم احترام بذاریم، باشه به شخص احترام بذار، من نمیتونم به کار ایشون به خاطر اینکه زیاد بوده، عمیق بوده، احترام بذارم. خب ممکنه اصلا عمیق بودنش بدترش کرده، برای که مردم بیشتر جدی گرفتن و هزینه‌اش بیشتر شده. حالا یه چیزی هم بگم، فرش تو داشتی نیت خونی میکردی برای دکتر سروش که، یا برای وریا سجا. که منم برای وریا که منم قبول دارم که وریا اومد اینو گیر داد به تو، که من نمیتونیم بیان بگی، تو میگی که اون موقع که اینجوری بود وریا اومد به مثلا دکتر سروش گیر داد بعد که اینجوری شد. من نمیدونم اینا رو، ما نیت خونی رو بهتره نکنیم. من نیت خونی نکردم، من حرفای خودشو تکرار کردم دیگه. خب من انتقادم به ایشون در مورد این بود که خودشون هم هست، وایسشون هم هست، وایسشون با شاهی نجفی هم هست. خب من رو همین نکته هم تاکید داشتم، به انقلاب فرهنگی که میرسن، خب ایشون میگن که حالا آره ولی یه جوری داشتی اینجا تو همین اتاق قرائت که وریا داشت گفتش که در موضع انقلاب فرهنگی دکتر سروش مبهمه گذشتش، نگفت گذشتش مشکل داره. خب این وقتی قرائت رو داره حق داره فرس نیت خونی کنه. آرمین، من گفتم شما چرا به این سادگی از این موضوع عبور میکنی؟ نه خب من میتونی سوال کنی، منم سوالم داشتم. ببین من وریا، سوالم از وریا این بود خب که چرا به اون شدتی که به دکتر سروش تاختی موقعی که ایشون توهین جنسیتی کردن به گلشیفت فراهانی، که نقدش هم شدید بود، نقدش عالی، الان من بقیه نقد وریا رو اینجا پخش میکنم، نقدش عالیه، شدتش با کاملا منطقیه، ولی اگه اینجا موجه بود که اینجوری علیه دکتر سروش حرفاش موضع‌گیری بکنی، خب اونجا موجه تر بود که علیه انقلاب فرهنگی به شدت بیشتری موضع‌گیری بکنی. بعد وریا برای اینکه بیاد مثلا به ما گیر بده که چرا این حرف ما اشتباهه، میاد میگه که این کار ما موجه نیست، که هم هر موقع دکتر سروش داریم دربارش صحبت میکنیم بیایم گیر بدیم به انقلاب فرهنگی. آقا مگه ما میگیم هر موقع این کارو بکن؟ ما خودمون درباره دکتر سروش برنامه داشتیم، اصلا اسم انقلاب فرهنگی هم نیوردیم.
ما چندین برنامه در مورد دکتر سروش برنامه داشتیم، اصلا یه اشاره هم به انقلاب فرهنگی نکردیم. برنامه در آینده هم خواهیم داشت که مثلا من یه برنامه میخوام بذارم درباره نظر ایشون درباره آزادی بیان، که ببینید چقدر چرته، چقدر نشون میده که ایشون اصلا نمیفهمه آزادی بیان یعنی چی. دکتر سروش کسی که الان یکی از بزرگترین فیلسوفای ایرانه، حتی معنی آزادی بیان هم نمیدونه. من به شما اینو نشون میدم، من تو اون برنامه اسم انقلاب فرهنگی رو نمیارم. من نمیگم که شما لازمه هر موقع اسم دکتر سروش اومد بگیره انقلاب فرهنگی. من میگم شما یک بار وریا جان، یک بار به این شدت به دکتر سروش نقد نکردی درباره انقلاب فرهنگی. نمیگم اختلاف نقد نکردی ها، ولی مقایسه بکن با موقعی که به ایشون حمله کردی، به موضع ایشون حمله کردی درباره گلشیفته. کدوم هزینش بیشتر بود؟ توهین جنسیتی به گلشیفته هزینش بیشتر بود یا اون انقلاب فرهنگی؟ حالا یه چیزی منم قبول دارم، اگر آقای دکتر سروش کسی بود اومد گفت آقا ما اشتباه کردیم، هزینه بزرگی برای جامعه ایران داشت اون کاری که من کردم، منو ببخش جامعه ایرانی، منو ببخشید لطفا. من اون موقع میام مثلا بله دفاع میکنم از دکتر سروش. یه بار ایشون هم حرفی زده شما من نشدم، بچه‌ها من میگی هم حرفی زده دکتر سروش؟ نه خیلی. نه خب برای همین نقد همین الانم هم برای ایشون وارده، خب موجه کاملا، چون ایشون نگفته که من اشتباه کردم، نه اصلا نمیگه اون بازیگری اشتباه بوده، اون کارش اشتباه بوده. ایشون هنوز که هنوز خمینی رو دوست داره، اصلا دفاع ایشون از خمینی اون شدت نقد رو لازم نمیخواست وریا جان اون موقع. حالا ببین دکتر سروش هم میخوام، وریا هم میتونه الان بیاد بگه، وریا میگه من شاید قبلا باید ایشون نقد بیشتری میکردم، کمتر از ایشون دفاع میکردم. من صوت ایشون اینجا پخش میکنم، صوت وریا اینجا پخش میکنم، خودش میاد میگه تو این ویدیویی که الان پخش میکنم، خودش میاد میگه از عمد اون موقع به این انقلاب فرهنگی نپرداخت. حالا شاید برای اینکه من برداشتم ببینین درسته یا نه، خودم پخش میکنم، شاید الان درست یادم نیست، پخش میکنم.